گرفتار امام حسین علیه السلام. امام حسین از او پیش یک جمله داره، مگه مثلی لا یبایع مثله، کسی مثل من حسین کسی مثل یزید بیعت نمونه. ببینید امام حسین جملهش دقت کنید. امام حسین علیه السلام مگه کسی مثل یزید کسی مثل یزید بیعت نمونه. عبدالملک ابن مروان مایه در مسجد از امام حسین میخواه بیعت بگیره. امام حسین قبول نمونه. از مسجد که در امام حسین بروه در موشه این آنجیب از پشت امام حسین مایه موگه حسین اگر قد یزید بیعت نکدی یا بیعت کنو یا گردن تو از بدن تو سر تو از بدن تو جدا منو. آقا عبدالله حسین علیه السلام منی جمله چی موگه؟ موگه کسی مثل من حسین قد کسی مثل یزید بیعت نمونه. امام حسین نمونه که من حسین سن 100 هجری والا حسین قد یزید سن 100 هجری ما بیعت نمونو. او خو معلوم بود که حسین بیعت نمونه قد یزید سن 100 هجری. امزو خاطر تاکی عبدالملک ابن مروان امام حسین گفت بیعت کی یا بس سر از بدن تو جدا منو. امام حسین را جوش امامت گرفت موقع اون نانجیب از جاغش گرفته به دیوار زد گفت ای ادعی ابن ادعی ای پسر زن ناپاک تو در منه فرزند زهرا را مگی قدر نجس قدر حرامزاده بیعت کنم هیچ وقت نمونو. صدای حسین بلند موشه عباس و علی اکبر و مسلم در المسجد باید شمشیر میکشته یا حسین چی شده؟ لبیک یا حسین! لبیک یا حسین! لبیک یا حسین! لبیک یا حسین! مشکل عزیزانی گرامی امام حسین بیعت نمکد. معلوم بود امام حسین بیعت نمونه. اصلا شد نداره. مشکل شما را از بلیگو منبر ایگو عالم دین امام حسینی اخلاقی عاجزی خدای نکرده نعوذ بالله ترسو معرفی نکنه. امام حسین شجاع بود تا آخرین لحظه تا آخرین قطره خون و شمشیرش بلند بود به خلاف ظلم هیچ وقت شکست نمان نکرد. او حسین خو معلوم بود قد یزید از او زمان بیعت نمونه. اما جمله امام حسین چیه جوانای عزیز؟ جمله امام حسین مگه مثلی لا یبایع مثله، کسی مثل من حسین قد کسی مثل یزید بیعت نمونه. خب اینانی دوله از این عصری که ما در زندگی مونی یک ازادار مای ازاداری مونه خوش داره گریه هم مونه خدمت هم مونه برای امام حسین. بغض یزید مرده هم داره اما هرچی که بغض داره میبینه دیش شده یزید مرده داره و نمیرسه. اینو چیکار کنم ما این بغض داره کجا تا کنم؟ خدای قسمت از او نمیرسه ما چیکار کنم؟ او یزید مرده اگر زندم شده ما تیکه پاره کنم او قدر عذاب نمیکنم که اون قدر که آل داره ولی برزخ جهنمی برزخی داره عذاب میشه. دیستو ایگو کار پورانیه ما چیکار کنم؟ یک مرتبه در ذهن از جوان قبل امام حسین سلام الله علیه موگه ها راستی امام حسین گفت که یزید مثل هم داره. یزید فقط یک دانه نبود یزید مثل هم داره. اون روزو بعد این جوان میگشته موگه برم ببینم که در عصر حاضری که ما زندگی مونم یزید زمان کیه؟ دنبال یزید زمان گشتونشونه. جوان عزیز روزی که از دلی از این عزاداری بدل شده دنبال یزید زمان گشتی اون روزو بعد از عزاداری تو دشمن ترس مخوره. اون روزو بعد این عزاداری تو خواهی دشمن و یزید زمان را حرام مونه. از او بعد مایه رای عزاداری تو روک مونه برای عزاداری تو فایرینگ مونه برای عزاداری تو دماغه مونه. اما تر که دیروز دمانی افغانستان برای عزادارای سید شهدا حمله کردن. چرا؟ از عزاداری شد ترس کردن. یعنی عزاداری بیدار مونه اینارا دنبال یزید زمان کده اینارا. جوان عزیز اگر از این عزاداری تو دشمن ترس خود بفهم تو عزاداری واقعی دنبال یزید زمان درو میگشتی یزید زمان را پیدا کده درو در خلاف آواز بالمونی. اون روزو بعد تمام عالم دشمن است تو تیار میشه. اون روزو بعد تمام یزیدهای زمان چی داخل چی بیرون تمام شد دشمن تو تیار میشه. چرا؟ مگه اینی عزادار خطرناک شده. این عزادار رو رایش بگیریم که مایه تختی از مرون حالا چیزا ختم مونده. اما اگر خدای نکرده و تمام سال عزاداری کرد خالی بشن تاریخ بخواهیم خالی بشن برای حسین زهرا گریه کرد او یزید زمان مگه بیش عزیز ما گریه کرد خرچه گریه تو را امامباری تو را ما تیار مونه علم ما برای تو تیار مونه دیگه بریانی تو را ما پختنم برای تو. اگر این رنگ میخوای عزاداری کردی با 1000 سال عزاداری تو چرا؟ چون برای یزید زمان هیچ خطره ای نداره. اما عزیز من جوان عزیز روزی که در مجالس اعضای ابا عبدالله در مقصد امام حسین سلام الله علیه یزید زنده شناختی
و از حسین زنده تبعیت کنی اونو روز است که دشمنای عالم و یزیدی های زمان مای درای ازاداری ترکاوت ایجاد می‌کنه. ماشاءالله. انشاءالله که تمام از ما از ازاداران حقیقی سید الشهدا باشیم. تو رو خدا جوانای عزیز این عالم امورنده که میتونه آدمای خوب به دنیا بیاره، امورنده میتونه دوباره شیمر به دنیا بیاره. خیال نکنید شیمر ما یک شیمر بود، نه، این عالم صلاحیت داره دوباره شیمر به دنیا بیاره. اما جوانی عزیز اختیار تا از خود تویه. تو میخوای خود تیار شونی که آخر لحظه های روز عاشورا که میخوای جنگ شروع شونه هر ماه به خیمه عبدالله امام حسین امور اعظم استقبال کنند. یا عزیزی من هر سرشتایا مگه ارفع رأسک یا شیخ، سر خود بلند کنی بزرگوار، خدا تو رو بخشیده، امام حسین قدرداش رو قبول کرد. فیصله نیستی تو از تویا آیا فکر کده یزید زمان خود شناخته طرف حسین موری یا خدا نخواسته مثل قیس ابن الضحاک مشرکی که شاه عاشورا در خیمه امام حسین بود، اما روز عاشورا که امام حسین به نمونه قتلگاه گیر کردن صدا زد گفت یا حسین ما رفتم دیگه ما درد نمیخورم، گولر نمونه خیمه بود کرده بود تو داخل رفت اصلی عاشورا از من لشکر امام حسین ایلکه طرف چی میخوایی شونی؟ هر میخوایی تیار شونی یا قیس ابن الضحاک مشرکی که در اصلی عاشورا حسین تنهایی ایلکه دموره کدام چی میخوایی رو تیار شونی؟ امروزم جوانای عزیز شما را به خدا یعنی جلوس عزای ابا عبدالله حسین علیه السلام کربلای حسینیه به خدا قسم امین روز اگر در باطنی از این روز دقت کریم صدای حلم الناصر حسین در گونج منهر جای فقط ازادار با بصیرت است که میتونه از گوش بصیرت بشنوه صدای حسین زمان در این روز. اگر این روز ما 4 گنجه در جلوس های عزا ایسته شدن نکنیم از نیم راه جلوس را ایلکه داریم خانه خود دوباره خواه کنیم مفاهمیم که ما فیصله کنیم که ما میخواییم قیس ابن الضحاک مشرکی باشیم که در اصل عاشورا امام حسین تنهایی کنیم. لبیک یا حسین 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 لبیک یا مهدی لبیک یا مهدی لبیک یا مهدی لبیک یا مهدی لبیک یا زینب لبیک یا زینب لبیک یا زینب لبیک یا زینب خدا انشاءالله تمام از ما را از ازاداران حقیقی و واقعی قرار بده به حق زهرای مرضیه مادر مظلوم ابا عبدالله حسین علیه السلام. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.